یارب سببی ساز که یارم به سلامت باز آید و برهاندم از بند ملامت. خاک ره آن یار سفر کرده بیارید، تا چشم جهان بین کنمش جای اقامت. فریاد که از شش جهتم راه ببستند، آن خال و خط و زلف و رخ و عارض و قامت. امروز که در دست تو ام مرحمتی کن، فردا که شوم خاک چه سودش که ندامت. ای آن که به تقریر و بیان دم زنی از عشق، ما با تو نداریم سخن خیر و سلامت. درویش مکن ناله ز شمشیر احبا، که این طایفه از کشته ستانند غرامت. در خرقه زن آتش که خم ابروی ساقی، بر می شکند گوشه محراب امامت. حاشا که من از جور و جفای تو بنالم، بیداد لطیفان همه لطف است و کرامت. کوته نکند بحث سر زلف تو حافظ، پیوسته شد این سلسله تا روز قیامت.